بسم الله الرحمن الرحیم. سلام و درود خدمت همه دوستان عزیز. انشالله همیشه شاد و سلامت باشین، در کنار خانوادهاتون خوش باشین. خب عزیزان، یه ابطال سحر میخوام بهتون آموزش بدم. ابطال سحرهای زیادی رو توی کانال گذاشتم. خب و حالا هر کدوم شما دوست دارین میتونین انجام بدین. و این ابطال سحری که میخوام بگم، این ابطال سحر خیلی قویه ولی 40 روزه است. یعنی شما باید 40 روز این عمل رو انجام بدین. خب انواع باد جن رو از بدن بیرون میکنه. یعنی هر نوع باد جنی تو بدنتون باشه که باعث درد و آزارتون شده رو از بدن خارج میکنه. حتی باد جنایی که روی فکر و ذهنتون کار میکنن، یعنی فکر و ذهنتون رو خیلی درگیر میکنن و مشغول میکنن، از بدن خارج میکنه و مس جن رو از بین میبره. اکثر تلسمات و سحرار هم باطل میکنه. یعنی شما بگو 70% 80% سحرایی که وجود دارن، اگر شما جادو شده باشین، سحر شده باشین، رو باطل میکنه. مگه اینکه دیگه حالا یه جادوی خیلی خاصی باشه و خودتون زیاد خرابکاری کرده باشید، ولی باطل میکنه. یعنی حتی شما ببین بدترین جادو، یعنی جادوی سیاه هم، آقا ما میگیم شما مثلا اگر برات 4 تا جادوی سیاه هم زده باشن، با این روش حداقل 90% 80% اون جادو رو باطل میکنه. یه ابطال سحر بسیار بسیار قویه. خب حالا کسانی که نمیتونن عقیقه برای خودشون انجام بدن، با این روش میتونن خودشون رو پاکسازی کنن. بازم ابطال سحرهای مختلف دیگه هم میذارم تو کانال انشالله که به درتون بخوره. ببینین دوستان، بعضیا هست خب یه کارایی کردن تو زندگیشون که باعث شده خیلی بدهی‌های ماورایی داشته باشن یا درگیری‌های خیلی زیادی تو ماورا داشته باشن. اونا رو دیگه واقعا کارشون نمیشه کرد. یعنی در کنار حالا روش‌های ابطال سحر قرآنی که انجام میدن، باید عقیقه هم انجام بدن که اینا تعدادشون خیلی محدوده، یعنی کمه. میدونی از مثلا از هر 400-500 نفر شاید 1 نفر این شکلی باشه که حتما دیگه باید عقیقش زده بشه. چرا؟ چون بدهی داره تو ماورا. یعنی با یه سری موجودات درگیری‌های شدید داره، باید با عقیقه حصار قوی بشه و اتصالات کاملا قطع بشه و سحرها باطل بشه و در کنار عقیقش هم باید یک سری کارهای قرآنی یا اعمال رو انجام بده. ولی این روش همجور که بهتون گفتم خیلی از سحرها رو باطل میکنه. یه روش بسیار بسیار قویه. خب به این شکل میتونین یادداشت کنین یه گوشه و برای خودتون انجام بدید. شما باید یک ظرف آب بیارید، یه پارچه آبی میاری جلوت میذاری و مقدار کمی هم گلاب باش قاطی میکنی. حالا اگر بعضیا به گلاب حساسیت دارن نمیتونن، خب اشکال نداره، گلاب نریز. ولی اگر حساسیت نداری حتما گلاب رو بریز. و یه دونه برگ سدر یا پودر سدر اگه داری، مثلا یه قاشق چایخوری خیلی کم سدر هم داخل اون آب بریز. ولی یه دونه برگ بذاری بهتره، چون بعد اون برگه رو از تو آب در بیاری که دیگه نخوای برگه رو بخوری. یه دونه برگ سدر میشورین داخل پارچه آبی میندازین و خیلی کم زعفرون. ببینین زعفرونی که میخوای بندازی، یعنی به این اندازی که من دارم نشون میدم، خیلی خیلی کم، اصلا زیاد نیازی زیاد زعفرون بریزی. چی شد؟ یه پارچه آب، مقدار خیلی کمی گلاب، یه دونه برگ سدر یا همون برگ کنار بهش میگن و خیلی کم زعفرون و شروع میکنی. اول دعای عرفه رو میخونی. دعای عرفه رو کامل میخونی. متنش هست تو گوگل، میتونید سرچ کنین، بنویسین متن دعای عرفه. کامل میخونین. پارچه آبی رو تو دست راستتون میگیرین جلوی دهان، با این دستتون هم حالا یا گوشی میگیری یا کتاب دعا رو میگیری و شروع میکنی خوندن دعای عرفه رو. بعد دعای عرفه که تموم شد، سوره اعراف رو میخونی. سوره اعراف هم کامل میخونی.
این سوره اعراف هم که تموم شد، دعای عرفه سوره اعراف، بعدش یه دونه آیت الکرسی میخونی، یه بارم 4 قول میخونی، تمام. و شما باید این دعا رو به مدت، این آب دعا رو که روش قرآن خوندی و اینا، به مدت 40 روز بخوری. باید دقیق 40 روز بشه و روزی 2 بار یا 3 بار. یعنی میتونی صبح، ظهر، شب. حالا صبح نتونستی، ظهر و شب حتما باید یه لیوان بخوری. حالا ببینین دوستان، شما یه پارچه آبی که بگیرید، خب یه پارچه آب برای 40 روز نیست که قاعدتا. وقتی به نصف رسید آب بهش اضافه کنید، تمام شد و رفت. یا اینکه مثلا 4 تا 5 تا بطری آب معدنی بیارید، تا نصف از این پارچه آبی نصف پر کنید، الباقیش آب اضافه بکنید که بتونید 40 روز از این استفاده کنید. حالا هر مثلا میتونین هر 2-3 روز یه بار اگه دوست داشتین، به خاطری که حالا شارژ بشه، قوی تر بشه، هر 2-3 روز یه بار، هفته یه بار، فرقی نمیکنه، رو اون پارچه آبی 7 تا آیت الکرسی بخونید که همیشه اون شارژ باشه. به همین راحتی، با همین روش به راحتی پاکسازی میشین. ولی باید حتما حرز داشته باشین. اون حرزی که من پیشنهاد میکنم حرز امام علی و حجاب جامع یا همون حجاب کبیره، بازوبند یا گردن آویز. ببین کسایی که خیلی درگیرن، خب درگیریشون خیلی زیاده، خودشون بهتر میدونن دیگه، اینا 2 تا حرز بذارن، یکی بازوبند بذارن، یکی گردن آویز، تا این 40 روز تموم بشه. بعد از این 40 روز یکی حرزا رو در بیارن، یه دونش باشه همراهشون، برای کسایی که فکر میکنن خیلی درگیرن. ببین حالا همین روشی که گفتم برای کسایی که نحسی روشون افتاده. نحسی به چه شکله؟ مثلا آقا رزق و روزی اصلا گره افتاده داخلش، خب هی داری بدبیاری میاری توی کارت، توی شغلت داری بدبیاری میاری. همین روش سوره اعراف و دعای عرفه رو که خوندی، همین روش رو انجام میدی، ولی یه فرقی داره. در کنارش شما باید هر 10 روز 10 تا دونه نونوایی بگیری پخش بکنی. خب میشه 40 روز دیگه. هر 10 روز شما 10 تا دونه نون باید پخش کنی. میری یه نونوایی که حالا میشناسی یا معتبره یا نونوایی محلتون، پول 10 تا نون رو بهش میدی، میگه آقا این 10 تا نون رو بین چند نفر پخش کن. حالا خودت هر کسی رو که سراغ داری، شما دیگه رو نیت خودت، فقط مطمئن باشی اون نونوایی نونه رو میده. تموم شد. این نحسی از روت ورداشته میشه، متوجه؟ این سنگینی از روت ورداشته میشه. حالا کسایی که ببینید، ما یه مشکلی که داریم، مشکل خیلی بزرگی هم هست، چون بارها و بارها و بارها پیش اومده و دیدم و گفتم طرف میخواد پاکسازی بشه ولی کلی دعا تو خونش داره، حتی حاضر نیست اون دعاها رو بندازه بیرون. اگر رفتی از دعا نویس دعا گرفتی و اون دعا تو خونته، خب الکی نرو دنبال پاکسازی، چون پاکسازی نمیشی. تا زمانی که اون دعا تو خونته، پاکسازیت بیفایده است دوست عزیز. هر دعا موکلای خودشو داره. خب وقتی موکل اون دعا داره برای شما کار انجام میده، حالا هر چی که هست، خب بالاخره موکلشو داره و اون موکل میاد توی خونه. وقتی شما بیای شروع کنی پاکسازی کردن، موکل اون دعا اذیت میشه، چون داری پاکسازی میشی و اون میگیره شما رو بیشتر اذیت میکنه. پس اول دعاهایی که گرفتی لطفاً و خواهشاً ببر بنداز تو آب جاری. من بارها و بارها گفتم آقا دعا رو نباید بسوزونی. شما یه جا دعا پیدا کردی تو خونت، نباید بسوزونی. دعا با سوزوندن باطل نمیشه عزیزان. نباید ببرید زیر خاک دفن بکنی، فقط آب جاری. خود فرشتگان آب پاکسازیش میکنن، تموم شد و رفت. این آب وقتی میشورتش، چون آبم زیاده، میشورتش حل میشه، اون موکل از تو حصار در میاد و میره، تموم میشه، کلا پاکسازی میشه.
ولی متاسفانه ما هر چقدر میگیم باز طرف میره. مثلا من امروز داشتم کامنت ها رو چک میکردم، طرف رفته باز دارو سوزونده و فالوور قدیمیمون هم هست اصلا نباید دارو بسوزونی، خیلی خطرناکه. دعا رو تو خونه پیدا کردی بردی سوزوندی، خب مطمئن باش یه نحسی خیلی بدی برات پیش میاد و بد بیاری پشت سر هم میاری. این نکته خیلی مهمه. پس نکته دیگه مهمیه که من بگم توی این پاکسازی 100% شما هفته اول کسانی که خیلی درگیرن اذیت میشن، کسانی که نه درگیریشون زیاد نیست و خودش فکر میکنه درگیره اذیتی نداره. ولی کسی که درگیره نه، هفته اول اذیت میشه و قوی باش ادامه بده. حالا دوست داشتی هر شب یک بار رقیه شهریار هم گوش بده دیگه بهتر. ببینین عزیزان، این روش رو من بارها تو این همه سال به کلی آدم دادم، امتحان کردم و جواب گرفتم. یکی از روش‌های قرآنی بسیار قوی و قدرتمنده. حالا یه نفر 10 روزه خوب میشه، یه نفر 40 روزه خوب میشه، ولی شما تا 40 روزش رو انجام بده، تا یکم حالت خوب میشه ول نکن. متوجه؟ این خیلی مهمه. چرا؟ چون یه نفر مثلا اینی جادو داره، وقتی جادو داره خب مثلا یه موکل یا 2 موکل مال اون جادو هست. خب شما یه تعداد باد جن هم داری، این باد جن حالا یا تو حاله بدن یا جسم ورود کرده، اینا هم باید خارج کنی. دردایی که تو بدن میفته مال اوناست، داره اونا از بدن در میاد. از اونجایی که معمولا اکثریت مردم چاکراهاشون مشکل داره، باد جن راحت یه روزه در نمیاد و وقتی بخواد در بیاد با درد در میاد. یا پات خیلی درد میگیره، یا سرت، یا گوشات، یا گلوت درد خیلی زیادی میگیره تا در بیاد. از یه طرف هم مس جن داریم دیگه، اونم هست. پس به خاطر همین میگم 40 روزشو تکمیل کن، انشالله حالت هم خوب میشه و تمام میشه. انشالله که موفق باشین. یه گوشه بنویسین، یه تاریخ بزنین از روزی که شروع میکنین، استارتشو بزنین. اول تو خونتون رو خوب بگردید، هر دای دیدین وردارین برین بندازین آب جاری، بعد این استارت رو بزنین و شروع بکنید. فرقی نمیکنه خودت قرآن رو بخونی روی آب یا یه نفر دیگه برات بخونه، هیچ فرقی نمیکنه. مهم اینه که اینو روزی 3 بار یا 2 بار بخوری، انشالله به امید خدا و حالت خوب بشه. حالا ما روش‌های دیگه هم گفتیم، مثل روغن سیر، مثل دوش سرکه، اینا هم مکملن در کنار این کاری که داره انجام میدی. میتونی هر وقت رفتی همون یه سرکه به بدنت بزنی و بهتر، به جای 4 روز 10 روزه خوب میشی، بهتر. متوجهین؟ میتونی مثلا 2 روز 3 روز روغن سیر بزنی، خب دیگه بهتر. به جایی که مثلا 4 روز از داستان داشته باشی، سر 10 روز خوب میشی. خب اینا خیلی بهتره. ولی هرزتون اصلا در نیارید به هیچ عنوان. فقط زمانی که میرین حمام هرزو در بیارین که خیس نشه، چون اگه هرز خیس شد خراب میشه. هرزتون اصلا در، مخصوصا شبا بعضیا هست هرزو میذارن زیر سرشون. نه، هرزو باید رو بازوت باشه یا گردنت موقع خواب. موقع خواب کالبد شما جدا میشه، باعث میشه خوابای بد ببینی یا اون موجودات یه حرکاتی بزنن که شما دیگه اصلا یادت هم نمیاد. اون خیلی مهمه. موقع خواب نیاز نیست زیر سرت بذاری، میتونی هرز اضافه بگیری مثلا تو بالشت بذاری، مشکلی نداره، ولی خود این جسمت حتما هرز روش بذار. انشالله موفق باشین، خدا پشت و پناهتون باشه، همیشه شاد و پیروز باشید. یا علی.